He's had 5 years to come up with an economic plan. He's had 5 years to work out some policies for the future of this country. He's had 5 years of failing working families, and worse to come. More spending cuts, more tax cuts for the richest, more betrayal. This has been a government of the few, for the few. It's time for a better plan. It's time for a Labour government. غیر قابل پیش بینی ترین رویداد سیاسی یک دهه اخیر بریتانیا. تعبیری که برای توصیف انتخابات پارلمانی این کشور استفاده میشه. امسال هم مانند دوره‌های پیشین دو حزب اصلی محافظه کار و کارگر رقابتی تنگاتنگ دارن و بیشترین آرا متعلق به اونهاست. البته حضور پررنگتر احزاب کوچک باعث شده بخشی از آرای احزاب اصلی به نفع این احزاب کم بشه و همین پیشبینی نتیجه این انتخابات رو پیچیده کرده. عمده مانور هر یک از احزاب در کمپین‌های انتخاباتی حول مسائل اقتصادی بوده و در نتیجه این انتخابات پارلمانی هم مانند انتخابات دور پیش مصافی سیاسی در میدان اقتصاد خوانده میشه. این مصاف سیاسی البته برای احزاب مخارجی از جمله راه‌اندازی کمپین و تبلیغات سیاسی به همراه داره که نحوه تامین اونها همواره برای شهروندان جالب بوده. به سراغ شهران طبری، روزنامه‌نگار، فعال سیاسی و عضو حزب کارگر بریتانیا رفتیم تا از او بپرسیم دخل و خرج تبلیغات سیاسی احزاب در بریتانیا چه سازوکاری داره. در انتخابات، کمپین‌های انتخاباتی دو تا کمپین داریم، دو جور کمپین داریم. کمپین طولانی، کمپین کوتاه مدت. کمپین طولانی از 9 دسامبر اگه اشتباه نکنم شروع میشه تا 30 مارس. 30 مارس مجلس منحل میشه. از اینو بهش میگن کمپین بلند. در این مدت هر نماینده از هر حزبی میتونه 30,800 پوند خرج انتخابات بکنه. خرج مثلا پوستر، تبلیغات، تمبر که بعد نامه بفرسته، خرج این چیزا میتونه بکنه. بعد از اون که مجلس منحل شد در 30 مارس تا 9 آوریل وقت دارن که نماینده هاشون رو معرفی بکنن. از 9 آوریل تا 7 می که 6 می که انتخابات میشه، اون بهش میگن انتخابات کوتاه، کمپین کوتاه. تو اون کمپین کوتاه 8300 پوند تو این انتخابات میتونن خرج بکنن. البته هر 4-5 سال یه دفعه این قیمت رو مرور میکنن بسته به نرخ تورم، این رو یه خورده تغییر میدن. با اینکه حامی اصلی حزب محافظه کار دارندگان سرمایه و شرکت ها هستند، این حزب در مقایسه با حزب کارگر که حامی اصلیش اتحادیه های کارگری هستند، بودجه کوچکتری داره. بررسی آماری نشریه فاینانشال تایمز نشون میده که بین ماه می 2010 تا دسامبر 2014 محافظه‌کاران حدود 90,136,000 پوند حمایت مالی جذب کردند که این رقم برای حزب کارگر حدود 110 میلیون پونده. در این میان حدود 65% کل هزینه تبلیغات سیاسی محافظه‌کاران از سوی اشخاص حقیقی و حدود 24% اون از سوی شرکت‌ها تامین میشه. حدود 2% هم کمیسیون انتخابات. این در حالیه که حدود 44% بودجه حزب کارگر از سوی اتحادیه‌های کارگری، 30% از محل کمیسیون انتخابات و 11% کمک اشخاص حقیقی و حدود 5% کمک شرکت هاست. ایان رولینگ شهردار منطقه مریلبون لندن و عضو حزب محافظه کار معتقده اونچه که نحوه تامین هزینه تبلیغات سیاسی در بریتانیا رو در جهان منحصر به فرد میکنه، قانونمندی و شفافیت اونه. Well, there's very strict laws in terms of political funding in the United Kingdom. So it's transparent, open, and there's very clear laws on terms of declaration of funding. So for the Conservative Party, our funding would come from private donors, it would come from constituency associations, it would come through various fundraising activities and fundraising events. Large donors will have to be registered and declared. So it's a very transparent, very robust process. And I expect both parties are watching what each other are doing in terms of funding. So it's not just the fact that you've got sort of a parliamentary oversight, it will also be the fact that each party is looking at what each other's doing. نهادی به نام کمیسیون انتخابات که توسط پارلمان راه اندازی شده اما مستقل از دولت و پارلمان عمل میکنه، بر ورود و خروج پول در انتخابات نظارت داره. احزاب سیاسی باید هر 3 ماه یک بار میزان کمک‌های مالی دریافتی و وام‌های خودشون رو در قالب یک گزارش به کمیسیون انتخابات ارائه کنند.
برخی منتقدان حزب محافظه کار میگن که این حزب چون از دارندگان سرمایه اهم پول تبلیغ سیاسی خودش رو دریافت میکنه، در سیاست گذاری هم به نفع اونها عمل میکنه. از این رولینگ پرسیدم آیا این حقیقت داره؟ Well, you have to be careful with that, obviously. No donation will be given totally altruistically. But sort of, I think in the United Kingdom, unlike the United States, there's less obvious lobbying. So I think there's no obvious, real, immediate gains that a private donor will get, other than the particular policies the Conservative Party will pursue. There's no particular strong lobbying connection at all. And furthermore, the rules here are so tight and so strict that it'd be illegal to do that. So it's a very, very different situation here from the United States. Completely different. فارغ از اون که احزاب تا چه میزان برای تبلیغات سیاسی هزینه کرده باشن، اون چه که بریتانیایی ها رو برای این دور از انتخابات پای صندوق های رای میاره، بحث داغ اقتصاده. نقطه مشترک برنامه‌های اقتصادی احزاب مهم در این انتخابات تأکید بر ضرورت رفع کسری بودجه است. So page 1 line 1 sets out Labour's budget responsibility commitment. حزب کارگر در مانیفست خودش ضمن تأکید بر لزوم رفع کسری بودجه انبساطی‌تر، یعنی با هزینه بالاتر دولت نسبت به محافظه‌کاران برنامه‌ریزی کرده و به صورت علنی پرچم مخالفت رو با سیاست‌های ریاضتی یا همون کاهش هزینه دولت بالا برده. محافظه‌کارا میخوان که این قرض‌ها رو کم کنن با کم کردن هزینه‌های اجتماعی، در حالی که حزب کارگر میخواد که مالیات‌ها رو بیشتر کنه، هزینه‌های اجتماعی رو کمتر به اصطلاح ریاضت بهشون بده. این تفاوت اصلیه، ولی تفاوت خیلی کم هستش، برای اینکه حزب کارگر هم متوجه این موضوع است که اگه مالیات‌ها رو از یه حدی بیشتر بکنه، کسایی که سرمایه میارن به این مملکت سرمایه‌هاشون میبرن جای دیگه و در نتیجه اقتصاد باز زیان میبینه و اونایی هم که کم درآمد هستن به دلیل اینکه کار نخواهد بود باز زیان میبینن، به دلیل اینکه وضع اقتصادی بده اونا فقیرتر میشن. این رولینگ اما معتقده که حزب کارگر نمیدونه اقتصاد رو چطور مدیریت کنه و هیچ ایده‌ای نداره که ثروت چطور تولید میشه و بر معیشت مردم چه تأثیری داره. But I don't actually believe the Labour Party have a clear plan other than to get elected by making all sorts of sort of overly excessive promises of spending taxpayers' money in an uncontrolled way. So the Labour is sort of a clear and present danger to the economic recovery in terms of its financial irresponsibility, its lack of understanding of how real wealth is generated. That comes from the private sector, from private enterprise. They don't understand it or are hostile to it. And also you've got this great uncertainty about a potentially disastrous formal, informal alliance between Labour and the SNP. And the SNP are far to the left of the Labour Party. And so the damage the SNP could do in terms of Labour Party policies, either in terms of the actual policies or direction of policies, could be quite large. It's like going back into a time warp back to the 1970s. Higher taxes, more borrowing. محافظه‌کاران معتقدن اگر دولت بعدی سیاست‌های مالی انبساطی در پیش نگیره، ممکنه افزایش بدهی‌ها منجر بشه بریتانیا سرنوشتی مشابه یونان پیدا کنه. با این حال، حزب کارگر اجرای سیاست‌های ریاضتی رو مانعی برای تداوم رشد پایدار اقتصادی عنوان می‌کنه. یه تفاوت مهم دیگه‌ای که بین حزب کارگر و حزب محافظه‌کار هست این هست که حزب کارگر تمایل طبیعیش به سمت این هست که بخش دولتی رو بزرگ بکنه، بخش دولتی هم هزینه بر هست، در حالی که حزب محافظه‌کار تمایلش بر این هست که بخش خصوصی رو تقویت بکنه و از اون طریق اشتغال رو بالا ببره که هزینه اون به گردن دولت نیست، یعنی از بخش دولتی نمیاد. در نتیجه این یکی از اختلافات بزرگ اون دو طرف هست. البته حزب کارگر هم متوجه این موضوع هست که بخش خصوصی خب کمک میکنه به اینکه اشتغال بالا بره و هزینه دولت کم بشه، ولی سنتاً به دلیل ساخت ایدئولوژیک دو حزب کارگر همیشه با حزب کارگر یک بخش دولتی بزرگتر میاد که هزینه بر هستش. بنابر ارزیابی IFS، انستیتوت تحقیقات مالی از برنامه‌های اقتصادی این دو حزب، محافظه‌کاران تا پایان پارلمان میتونن 90 میلیارد پوند بیشتر نسبت به حزب کارگر از قروض بریتانیا کم کنن که البته رسیدن به این هدف مستلزم کاهش شدید هزینه‌های دولت و افزایش بی‌سابقه درآمدهای مالیاتیه. پیش از برگزاری انتخابات، نگرانی از اینکه هیچ کدوم از احزاب اصلی
یعنی کارگر و محافظه کار نتونن کرسی کافی رو به منظور تشکیل دولت حداکثری کسب کنن، باعث تلاطم در بازار دارایی‌های بریتانیا شده بود. شاید به همین دلیل بود که ارزش پوند در برابر دلار به کمترین مقدار خود در 5 سال اخیر رسید. در این حال تحلیل رفتار بازارهای متفاوت در بریتانیا در واکنش به نتیجه انتخابات دشواره، چرا که طی 50 سال گذشته بازارها به انتخابات واکنش‌های بسیار متفاوتی نشون دادن. مثلا برد حزب محافظه کار به رهبری مارگارت تاچر در سال 1979 مصادف شد با کاهش 8% متوسط سالانه شاخص سهام، اما با روی کار آمدن جان میجر در سال 1992 این شاخص 19% افزایش یافت. در 50 سال گذشته بالاترین افزایش قیمت سهام پس از روی کار آمدن حزب کارگر رخ داده، مانند پیروزی هارولد ویلسون در سال 1974 و تونی بلر در سال 1997. شرایط خاص انتخابات پارلمانی امسال ممکنه بازارها رو دستخوش نوسان‌های دوره‌ای کنه، اما بسیاری بر این باورند که نتیجه هرچه باشد تأثیر شگرفی در نحوه فعالیت سرمایه‌گذاران در بریتانیا نداره، چرا که احزاب کارگر و محافظه کار به رغم تفاوت سنتی در ایدئولوژی در واقع اهداف مشترک اقتصادی رو دنبال می‌کنن، اما راه‌های متفاوتی برای رسیدن به اونها برگزیدند.